کارخانه آریون رستم در شهر کلوب پس از 4 ماه بی‌برقی صاحب برق شد. حالا کارش را دوباره به راه مانده است. کارگران شرکت خوشحالند که کارشان را شروع کرده اند. آنها میگویند پیش از آمدن پرزیدنت کشور به کلوب با برق تامین شدند. اکنون زنها به استحصال محصولات گوشتی مشغولند. این همی پرزیدنت آمدن چند اینمی روزی پرزیدنت آمدن و سوید من دادن. کارخانه حسیب براری یکی از کارخانه‌های فعال کلوب است. صاحبان شرکت با مقصد به کار تامین کردن محض زنان خانه‌نشین را استخدام کرده است. حتی برخی از زنان بیش از 10 سال می شود اینجا کار میکنند. گلشنبه آی احمدова زنی تنهاست و 2 فرزندش را خودش بزرگ میکند. 4 ماه اخیر کارخانه فعال نبود و گلشنبه مجبور شد زندگیش را از حساب برادرانش پیش برد. شیشتیم خانه در بابوی اینجا کدای روز میشه پگا میشه و روز میشه پگا میشه شیشتیم هم خیلی. ای شوتی اکا دادر و تاوچه خورده شیشتیم. 4 ماه پیش شبکه‌های برق قوه برق کارخانه را خاموش کرده بود. رهبریت شبکه‌های برق مالکان کارخانه را در دزدی برق متهم کردند. اما رهبریت کارخانه با اصرار میگفت که شرکت پول برق را پیش پرداخت کرده است. صاحبان کارخانه شبکه‌های برق را به دادگاه کشیدند. دادگاه اقتصادی ولایت ختلان شبکه‌های برق را 647,330 سومان جریمه کرد. تیمور تبروف سردار شبکه‌های تقسیمات برق در کلوب جریمه کلان را تصدیق کرد. با گفته او با دستور رهبریت بالایی قوه برق کارخانه داده شد. حالا رهبریت شبکه‌های برق تصمیم گرفته است علیه حلنامه دادرس و زینه‌های بالایی دادگاه شکایت برد. رهبریت کارخانه میگوید که آنها آماده اند تا آخر مبارزه را ادامه دهند. حتی برای کارشان این متخصص را از ازبکستان آورده اند. Yeni mahsulotlar chiqarish uchun برای برآوردن محصولات نو با تجهیزاتی که از استرالیا آوردن کار میکنیم. هدف ما استحصال گوشت و حسیب نغز با استفاده از ادویه ها است. برای تبادل تجربه از ازبکستان آمدیم. bular bilan shu tajriba almashish uchun O'zbekistondan kelganman. صاحبان کارخانه بعد آمدن برق تجهیزات نو خرید کرده اند. آنها تلاش دارند فعالیت خود را وسیع‌تر کنند. با گفته مسئولین شرکت در 4 ماه بی‌فعالیتی 10,000 سومان ضرر دیدند. در کارخانه تا روز فعال بودن 36 نفر کار میکرد. همه کارگران دوباره به کار جلب شده اند. اکنون همه سرجم کارند و تلاششان برای هرچی بیشتر استحصال کردن حسیب است.